با تک تک شما با همه شما جدا کلا صحبت می‌کنید. این یک مقدمه که ما به مفهوم قضیه آمادیم ولی. ببین اساس شما اینجا اساس. آقا شما میگم بیا. آماده این دیگه شما. کم بیشتر با فاصله اشکال نداره با فاصله استاک شما. ان شاء الله با جدا ان شاء الله کلا میگیریم ان شاء الله. آمادیم استقبال اینا با ارباب صاحب چند جمله صحبت میکنین دیگه بعدم میری که با هم دیگه از دوستان ببینیم مثلا دیگه خلاص با ما باشید حرکت با ما باشید میرزا جان بیا سلامتیم ماشاءالله هوا هم خوش اومدید ضرور بگیرم حداقل کمی گرم باشون بگم هرچه جمع‌تر بسکین در این هوای سرد زمستان که واقعا خوشی ها زیاد شده وقتی برف باره بیشتر آدم گرم میشه مونده نباشید سلام داشتین در کنار ارباب جوان روستای زیبای شاه آباد میانده هستند و البته خب چه خوبه که خود شما قدم بزنید واقعا اوج خوشحالی هست در روستای امروز بالاهای زیبا و سفید برف در حال باریدن اصلا هر چی بگیم کم میشه آقای کاظمی در یک حالت بسیار خاصی در حال فیلمبرداری کف و دست و خلاصه واقعا اون مشکلات خاص برنامه‌سازی در وقتی که برف و باران هست نشان میده و واقعا سخته به هر حال اما عشق به این زیبایی ها ما رو وامی داره که در همین برف و باران ها هم باشیم و لذت ببریم. خب از این قلعه قدیمی خود تعریف کنیم برام. از این قلعه قدیمی که شما می‌بینید فعلا پیش از 200 سال پیش یک قلعه فعلا بوده و هسته. یعنی مسجد هم که بوده مسجد قدیم باز این مسجد هم تازه باز درست شده ساخته شده فعلا این مسجد. و محض این که چیچیری گوشت لندر نوش جان کردین آمدیم به جای زیبایی و هنوز برف هم در حال باریدن هست و کم کم هوا هم سرد شده و همون که بگن وای از برف وای از سبای برف یعنی واقعا خود هنوز به سبا نرسیده یا به سبا نرسیده چرا؟ نه دوست شده دیگه